سلام دوستان عزیز من، امروز تصمیم دارم براتون بستنی اکبر مشتی درست بکنم. من ببینید این شیر ارگانیک رو استفاده کردم، وزنش 1 لیتر رو خورده هست که حالا من هم حساب کردم 1 لیتر گذاشتم. این رو الان بجوشه. نیم کیلو شکر دارم اینجا و این بسته سعلاب رو توجه کنید، این وزنش 20 گرم هست. من 1 قاشق چای خوریش رو میریزم داخل این، نه بیشتر از این. این رو کاملا مخلوط میکنم، چون که زمانی که همینجوری ریخته بشه توی شیر این گله گله میشه و به درد نمیخوره. شیرم رو کم کم میریزم. قشنگ شیر رو مخلوطش میکنم با این شکر. یه مقدار زعفران آب شده هم میریزم و آتیش میکنم. هرچی بیشتر قاطی کنیم بهتر هست. الان رنگش تناسب خوبی داره و چشیدم شیرنیش هم خیلی خوب هست. الان باید این رو یکم دیگه مخلوط کنم، اینجور به هم بزنم تا خنک‌تر بشه، بعد بزنمش روی فریز. با میکسر اینقدر به هم زدم که این سعلاب قشنگ کاملا حل بشه در داخل این شیر و در واقع این رو باعث بشه که اون حالت یخزدگی رو بعدا پیدا نکنه. الان این رو توی سینک ظرفشویی یه مقدار آب سرد گذاشتم، این رو میذارم توی این تا یه کمی سردتر بشه، بعدش میذارمش توی فریزر. حدود 100 گرم خامه رو ریختم توی بشقاب و این بشقاب میذارم توی فریز تا این خامه یخ بزنه. بعد اینا رو خرد میکنم میذارم داخل بستنی. مواد بستنی رو توجه کنید، من ریختم توی کیسه پلاستیک که توی فریز قشنگ جا داشته باشه. الان این حالت نیمه گرفته هست. الان وقتش هست که من یه مقدار مغز بادوم و پسته دارم قاطی بکنم، به اضافه 1/4 لیوان هم گلاب. گلاب و پسته رو که ریختم، الان این باقی مانده اون کرمی که گذاشته بودم که بعدا بریزم توش رو، اینا رو هم میریزم توی این. در واقعیت کاری میکنم که این بستنی، اون بستنی درجه 1 که دوست دارم بشه. یه مقدار اینا رو قاطی میکنم. الان قاطی کردنش هم خیلی راحت میشه. اینجوری موقع که در این رو ببندید بینید قشنگ همه چیش باهاش قاطی میشه و میذارم توی فریزر. دو ساعت دیگه باز دوباره درش میارم و مخلوطش میکنم تا ببینم به چه صورت هست. خب دوستان، این مرحله بعدیه این بستنی هست. ببینید کاملا سفت شده. این یه 1 ساعت 2 ساعت دیگه توی فریز که بمونه دیگه میشه کاملا کشیدش توی ظرف. مشاهده کنید سفتیش به چه اندازه هست. الان این رو من از این ظرف شاید بیارم بیرون و یه مقداری مخلوط کنم که باز هم اون انسجام خودش رو قشنگ بگیره، بعد بذارم دیگه برای آخرین بار یخ بزنه. خامه الان یخ زده، آماده است که این رو از تو بشقاب بکنم بریزمش داخل بستنی. برای این کار میام اینا رو به این صورت برش میدم و
بعد با یک کم اشاره می‌بینید با یک کم اشاره اینا کنده میشه این صورت. کار زیاد سخت نیست، به این صورت کنده میشه و می‌ریزم توی بستنی. بعد از کنده شدن ببینید خیلی راحت اینا کوچیک میشه و تا هنوز شل نشده بایستی داخل بستنی ریخته بشه. بعد از مخلوط شدن ببینید به چه صورت در اومد. الان باز برمیگردم به همون کیسه و میذارمش توی فریز، دیگه آماده هست. بستنی اکبر مشتی ما تموم شد و همون گونه که میبینید آماده سرو هست. امیدوارم شما هم به همین طریق درست بکنید، بخورید و لذت ببرید. البته ساده‌تر از این هم میشه درست کرد بدون سلاب با بستنی آماده، که اونم در یک فرصت مناسب براتون حتما درست خواهم کرد. در صورت علاقه من به دیدن فیلم های جدید از بابا پز، لطفاً زنگوله را فشار بدید. نوش جانتون.